پارلمانی تاجیکستان از طرح قانون جانبداری کرده است که منع دسترسی کودکان را به اطلاعات به سلامتی یا انکشاف او ضررآور پیش بینی میکند. علاوه بر قانون حفظ حقوق کودک روز 1 اکتبر از جانب اعضای مجلس ملی نیز تصدیق شد، ولی تا حال از این دو پالاتای پارلمان جزئیات آن را شرح ندادند و تماس‌های ما با اعضای آن بی‌نتیجه ماند. با اطلاع منابع رادیوی آزادی، این طرح قانون پدر و مادر افراد آنها را عوض کننده و در مکتب و کودکستان آموزگاران را وظیفه‌دار می‌کند کودکان را از دسترسی به اطلاعات به آنها ضررآور از جمله از هر گونه اطلاعات در شبکه‌های اجتماعی که به حیات نورسان پیامدهای بد دارد حفظ نمایند. والدان و آموزگاران مسئولان کودکان را از اطلاعات به مانند جنگ و کشتار، نوارهای پورنو یا فحشا و فیلم‌های به سن کودکان ناموافق منع نمایند، ولی نظارت این چگونه صورت می‌گیرد در پارلمان تاجیکستان کسی پاسخ نداد. اداره وکالتدار اوید به حقوق کودک در تاجیکستان به طرح قانون خلاصه داده از آن جانبداری نموده است. یک نماینده این نهاد که نخواست نامش برده شود بر رادیوی آزادی گفت هدف پورا منع کردن نیست، بلکه استفاده درست شبکه‌های اجتماعی، تلفن‌های موبیلی است. وی افزود وقت‌های اخیر با تماشای هر گونه نوارها کودکان دست به جنایت میزنند، بنابراین در این سمت نظارت پرزور خواهد شد و به نظارت گذاشتن برای والدان، سرپرستان و آموزگاران مجازات مأموری را در نظر دارد. به نظر فرشته‌ما گلووا کارشناس فناوری‌های نوین، مجازات راه حل مشکل نیست، بلکه نخست والدان درباره راه‌های حفظ فرزندان از معلومات به آنها ضررناک باید آموزش و دانش‌های کافی داشته باشند. چگونه یک مادری عادی، مادری که در اصل وقتی زیاد ندارد برای گفتگو نمودن یا که مهارتی ندارد که همون تلفن هوشمند خودش رو در قسم نظارت والدین گذارد، از این لحاظ همون ثبت پشت الکترونی در اینجا مساعدت میکنند و خودی همون پدر و مادر هنگام نصب نمودن تلفن هوشمند و نصب نمودن سیم کارت فکر میکنم میترسم از اینکه باز یک راه پولکار کنی نشود برای بعضی شخصان، ولی از جهت دیگر اگر همون پدر و مادر معلومات کافی نداشته باشن پس به کجا مراجعت کنند؟ چگونه آن را جورسازی بکنند که تلفن تواند نظارت کند خودش وقتی که کودک نورس و یک سامانه‌های نالازم دارد او را بلاک کند. ساکنان درباره منع کودکان از دسترسی به اطلاع ضررناک نظرهای گوناگون دارند. کودک وقت من کرده نمیشه. اگر خواب میبرد تلفن تو میگیره میکوه همون خودش میشه. من کردن از یک جهت خوب است. خوب است که بسیارتر همون سایت های اجتماعی که بیرون از اخلاق است اونا رو تماشا نکنن بهتر است. 14 سال بسیار همین نابالغا جنگ جسن پیش همین شبکه‌های اجتماعی هست. مثال میدونن ایش مینایسم از روم ایش مینایسم از روم همون خیلی جنگ میشه در مکتب ها باید این مسئله ها را بررسی کرد. ممکن است تنها اون برنامه هایی را که به کودکان تا 14 ساله اجازه باشد در تلفن نصب کرد. نظارت بردن از دسترسی به شبکه‌های اجتماعی، زیرا آنها به همه صحیفه ها وارد می شوند. طبق اطلاع رسمی در 6 ماه اول سال جاری 333 جنایت از سوی نابالغان ثبت شده است که در مقایسه با همین دوره سال گذشته زیاد بوده است. معلوم نیست بند نوی قانون که حفظ کودکان را از اطلاعات به آنها ضررآور پیش بینی کرده است تا کجا میتواند وضع را دیگر کند.